با مقصد سزاوار جشن گرفتن نوروز بین المللی امروزها کارهای آبادانی و سازندگی در شهر ترسونزاده جریان دارد. مکانی برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی ورزشگاه متالورگی شهر ترسونزاده انتخاب شده است که در اینجا نیز صحنه زیبای ایدانه از طرف صاحبکار اورنبای نورماتوف ساخته می شود که خیلی زیبا و دیدنی خواهد شد. عین حال استادهای ماهر و چیره‌درس به ساختن صحنه مشغولند و در فرصت معین کار را در اینجا به سامان می‌رسانند. در ورزشگاه متالورگی شهر ترسونزاده زیاد از 15,000 جای نشست به قید گرفته شده است که هنگام برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی و ایدانه ساکنان نشسته فراغت می‌نمایند. درباره کارهای ساختمانی و نصب و برقرارسازی مهندس شعبه ساختمان و نظارت بناهای کارخانه واحد دولتی شرکت آلومینی تاجیک اسمت الله رحیموف چنین گفت: من حاضر در ورزشگاه متالورگ از طرف کارگران شرکت آلومینی تاجیک تعمیر ساختمانی آبادانی کارهای برده شدند که این بسیار کارهای عظیم اجرا کرده شدند. آنها 2 ماه باز تعمیر ساختمانی ورزشگاه، پارک کودکان و باغ شهر را آبادان کرده ساختمان تعمیری ساختمانی کرده شدند. حرکت میکنند که تا دوام 1 هفته این ورزشگاه را به نوروز آماده کنند. باید ذکر نمود که آمادگی برنامه‌های کنسرتی نیز از طرف کارگردان‌ها نیز در سطح بلند کسبی برآورده شده است و تا رفع جشن نوروز خوانندگان صنف‌های بالایی مؤسسه‌های تعلیمی زیر سرود و موسیقی‌های دلانگیز رقص و بازی می‌نمایند. وسعت کارهای آبادانی شهادت از آن می‌دهد که مردم سربلند و مهنت‌قرین شهر ترسونزاده سیاست خردمندانه رهبریت عالی کشور پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان را جانبداری کرده برای گل شکوفی وطن عزیزمان سهمی ارزنده می‌گذارند. صابر جان سعیدوف، ظفر حسنوف، شهر ترسونزاده، جهانما.